امشب در 24 ترامپ میگه او خامنه‌ای رو از مرگی زشت و خفتبار نجات داده. رئیس جمهوری آمریکا هشدار داده تهران باید دوباره به نظم جهانی برگرده وگرنه اوضاع بدتر میشه. در واکنش به مخالفت ایران با بازرسی بازرسان، اسرائیل میگه تهران در تلاش برای گمراه کردن جامعه بین‌المللیه. به گفته عراقچی محکوم نکردن حملات توسط آژانس خیانتی حیرت انگیزه. همزمان با شناسایی بیشتر تلفات غیر نظامی در ایران و اسرائیل، موساد به مردم ایران توصیه کرده از پرسنل، اماکن و وسایل سپاه پاسداران دوری کنند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رئیس جمهوری آمریکا ساعتی پیش در واکنش به صحبت‌های رهبر جمهوری اسلامی گفته چرا علی خامنه‌ای به گفته او به طرزی احمقانه ادعا می‌کنه در جنگ با اسرائیل پیروز شده در حالی که می‌دونه این حرف دروغه. ترامپ در شبکه اجتماعی تروت نوشته خامنه‌ای نباید دروغ بگه. کشور او ویران شده و 3 سایت هسته‌ای کاملا نابود. ترامپ گفته دقیقاً می‌دونسته رهبر جمهوری اسلامی کجا پناه گرفته ولی اجازه نداده اسرائیل یا نیروهای آمریکایی زندگی او را پایان بدن. همونطور که میدونین ایران خواستار برگزاری ملاقاته، اما تأسیسات اونا نابود شده. تأسیسات هسته‌ای بسیار خطرناکشون. این نابودی ثبت شد. برای مدتی اخبار جعلی داشتیم توسط همون افرادی که درباره لپتاپ هانتر بایدن گفتن از روسیه اومده، همون افرادی که 3 یا 4 بار دیگه ماجرای فریب روسیه رو به راه انداختن. کارشون رو تموم کردیم. من باور دارم و البته زمان نشون خواهد داد، اما فکر نمی‌کنم اونها به این زودی به سمت برنامه هسته‌ایشون برگردن. اونها بیش از 1 تریلیون دلار برای برنامه هسته‌ای خرج کردن و هیچ وقت هم به نتیجه نرسیدن و به هر حال هیچ چیز از اون تأسیسات جابجا نشده. انتقال اون مواد بسیار خطرناکه. مواد بسیار سنگینیه. اون ماشینا احتمالاً متعلق به کارگران ساختمونی بودن چون در حال بتون‌ریزی بالای دریچه ورودی بودن. به هر حال همه اونا کاملا نابود شدن. من 25 ساله حتی به عنوان یک شهروند عادی گفتم نباید اجازه داد ایران به سلاح اتمی دست پیدا کنه و این اتفاق افتاد. تأسیساتشون نابود شد. سالها طول میکشه تا بتونن دوباره شروع کنن و فکر میکنم این احتمالاً آخرین چیزیه که باید بعد از این جنگ سخت درستش کنن. اما آقای ترامپ در بخش دیگری از صحبت‌های امروزش چهره علی خامنه‌ای رو در پیام آخرش تقلید کرد که واکنش‌های زیادی در شبکه‌های اجتماعی داشته. رئیس جمهوری آمریکا خطاب به آقای خامنه‌ای گفته که باید حقیقت رو بگه. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه و مرضیه حسینی از کنگره با ما. سمیرا، بخشی از صحبت‌های آقای ترامپ متوجه ایران بود. دستمایه طنز داره میشه رهبر جمهوری اسلامی برای رئیس جمهوری آمریکا. همینطوره. در بخشی که ادای علی خامنه‌ای رو در آورد، علی خامنه‌ای روز گذشته یک پیام ویدیویی منتشر کرد و چهره و صورتش در این پیام ویدیویی از قضا مورد توجه رسانه‌ها در خارج ایران هم قرار گرفته. صورت تکیده، رنگ پریده، حالت حرف زدن، تون صدا و آقای ترامپ هم امروز در جریان کنفرانس خبری که در کاخ سفید برگزار شد به خاطر حالا اقداماتی که دیوان عالی امروز انجام داده بود، آقای ترامپ خودش آمد این کنفرانس خبری رو برگزار کرد. راجع به ایران هم به تبع ازش سوالاتی پرسیده شد و در جایی راجع به علی خامنه‌ای صحبت کرد. ادای او رو در آورد که علی خامنه‌ای گفته که ما این جنگ رو بردیم و بعد گفت که در خیال دارم که یک بیانیه در این رابطه منتشر بکنم و علی خامنه‌ای یک مرد با ایمانه، یک ایمان مذهبی داره، در داخل کشور عده زیادی بهش احترام میگذارن، پس نباید دروغ بگه، باید حرف راست بزنه. اینها رو در جریان کنفرانس خبری گفت و بعد آمد چند دقیقه بعد در تروث سوشال شبکه اجتماعی خودش متن بلند و بالایی رو منتشر کرد که از قضا راجع به همین بود که چطور علی خامنه‌ای که به او میگن مقام معظم، این رو دوباره تکرار کرد آقای ترامپ، چطور او که یک فرد با ایمان مذهبی هست اینطور آشکارا و نابخردانه میاد میگه که ما بردیم در این جنگ و او باید حقیقت رو بگه، حقیقتی که در کشور جنگ
جنگ زده ایران اتفاق افتاده، صفتی است که آقای ترامپ به کار برده و بعد فرداد بازم نکته‌های مفصلی نوشته آقای ترامپ داره، به جهات مختلف قابل بررسی هست، از خود بحث زنده نگه داشتن علی خامنه‌ای گرفته تا تحریم هایی که مدعی هست که ایالات متحده در صدد برداشتن اونها بوده. در جایی به روشنی میگه که من نجات دادم جان علی خامنه‌ای رو، از یک مرگ پلشت و زشت او رو نجات دادم و مدعی هست که اون دسته آخری از جت‌های جنگنده اسرائیل که میدونیم در راه ایران بودند، اون رو آقای ترامپ دستور داد که برگردند. همه این اتفاقها در صفحات تلویزیون ما صبحی که آقای ترامپ عازم هلند بود داشت اتفاق میافتاد. گفت که خوشحال نیست از اقداماتی که اسرائیل و جمهوری اسلامی انجام میدن و گفت که وقتی که برگردم برم در هلیکوپتر بنشینم به نتانیاهو زنگ خواهم زد که اون جنگنده ها برگردند. میدونیم که بعد از حمله‌ای که جمهوری اسلامی گسترده به برشوا انجام داد در جنوب اسرائیل، چنین تصمیمی را آقای نتانیاهو گرفته بود که حملات رو ادامه بده. آقای ترامپ میگه اون جنگنده ها برگشتن. حالا الان مدعیه که قرار بوده بزرگترین حمله به خاک ایران رو اون جنگنده ها انجام بدن و در جایی داره به این حمله اشاره میکنه که میگه من جان علی خامنه‌ای رو نجات دادم، گویی که داره این مسئله رو مطرح میکنه که اون جنگنده ها رفته بودند عزم قصد جان علی خامنه‌ای رو کرده بودن. این رو به این شکل وانمود میکنه. در جای دیگری راجع به تحریم صحبت میکنه، میگه در روزهای پایانی من در صدد بودم که تحریم ها رو بخوام بردارم که یک فرصتی به جمهوری اسلامی داده بشه که برگرده، احیا کنه، به شکوفایی برسه. و وقتی که دیدم انقدر صحبت‌های پر از خشم و انزجار و نفرتی از علی خامنه‌ای شنیدم، دیگه این رو دست نگه داشتم و چنین نخواهم کرد. در جای دیگری یک هشداری که میده و اون هشدار در خور توجه هست، از میشه گفت تبعات این پسا جنگ، پسا آتش بس بشه ازش صحبت کرد. جاییست که میگه جمهوری اسلامی باید به نظم جهانی برگرده، اگر برنگرده اوضاع از اینی هم که هست بدتر خواهد شد. این نظم جهانی الان خودش میتونه یک نقطه عظیمتی در بحث‌های گوناگون سیاسی باشه که منظور آقای ترامپ از این بازگشت به نظم جهانی چه هست، چه چیزی رو ایالات متحده در صدر داره برای اینکه جمهوری اسلامی چه رفتاری بخواد از خودش نشون بده. حالا همه اینها داره در زیر سایه اخباری اتفاق میفته مربوط به آژانس، مربوط به اقداماتی که جمهوری اسلامی داره انجام میده. در مجلس شورای اسلامی رو تصویب کردن، شورای نگهبان هم تصویبش کرد، بعد بره دولت پزشکیان هم تصویبش بکنه. برمیگرده به اینکه برای یک دوره تعهدات جمهوری اسلامی به موجب NPT، تعهداتی که با آژانس داره، این تعهدات معلق بشه. ما از خروج از NPT الان در این مرحله صحبت نمی‌کنیم. دو تا خواسته مطرح شده. اینها اگر که انجام بشه، عملی بشه، یکی اینکه امنیت تاسیسات هسته جمهوری اسلامی تامین بشه و دیگر اینکه به موجب NPT بتونن در سطح محدود صلح‌آمیز غنی‌سازی رو انجام بدن. اگر اینها تامین نشه، باید ببینیم بعدش چه میشه. اگر تامین بشه، این معلق بودن رو برخواهند داشت. الان از تعلیق داریم صحبت می‌کنیم. آقای عراقچی هم در توییتر صحبت‌های تند و تیزی علیه رافائل گروسی کرده و او رو متهم کرده به اینکه وظیفه اولیه خودش رو که محکوم کردن حمله به تاسیسات هسته جمهوری اسلامی بوده، آقای گروسی انجام نداده. مرسی. و در عین حال هم با خوابیدن نسبی این گرد و خاک جنگ ایران و اسرائیل، ما صداهای بیشتری هم الان از جایی که تو هستی در کنگره آمریکا داریم میشنویم. همینطوره فرداد. من امروز مصاحبه کوتاهی داشتم با سناتور مارشال از حزب جمهوری خواه. ازش پرسیدم شما اسناد رو دیدید، اون اسنادی که توسط پنتاگون به بیرون درز کرده. روز گذشته هم جلسه استماع داشتید، چه ارزیابی دارید از میزان نابودی برنامه تسلیحاتی ایران؟ در پاسخ به من سناتور مارشال تاکید کرد، گفت من خودم فردی هستم که در پنتاگون کار کردم، سابقه ارتشی دارم. بنا به چیزی که من دیدم، من شوکه شدم که چقدر این حملات موفق بوده و چقدر برنامه تسلیحاتی ایران عقب افتاده. سناتور مارشال به من گفت که به نظر من برنامه تسلیحاتی ایران سالها و یا شاید حتی برای همیشه عقب افتاده. دو تا نکته دیگر رو هم اشاره کرد. یکی در خصوص تغییر رژیم، گفت تاریخ نشون داده که ما نباید برای تغییر رژیم در ایران اقدام بکنیم، اما ما برای مردم ایران آرزومندیم که بتونن از این فرصت طلایی برای تغییر رژیم استفاده کنن و تاکید کرد ما به عنوان دولت آمریکا تشویق می‌کنیم مردم ایران رو در هر صورت اقداماتی که منجر به تغییر رژیم بشه. و در خصوص مذاکرات هسته‌ای که احتمالاً هفته آینده قرار هست برگزار بشه هم گفت اگرچه خوشبین نیستم و اون هم دلیلش این هست که ماهیت جمهوری اسلامی ماهیت قابل اعتمادی نیست، اما به هر صورت از نفس مذاکره ما استقبال می‌کنیم. بریم این مصاحبه رو بخشش رو بشنویم و برگردیم.
من کمی پیشینه نظامی و مهندسی هسته‌ای دارم. چیزی که می‌دانم این است که واقعاً در شوک و حیرت هستم. از تخریب کامل تأسیسات هسته‌ای ایران در شوک و از دقت عملکرد ارتش آمریکا در حیرت. فکر می‌کنم این حمله برنامه هسته‌ای ایران را سالها عقب راند. امیدوارم فرصتی باشد برای مردم ایران تا آزادی را به دست آورند و بتوانند دوباره از زندگی لذت ببرند. امیدوارم این لحظه بزرگ برای مردم ایران باشد. فکر نمی‌کنم شاهد هیچ گونه اقدام نظامی دیگری از طرف ما باشیم. به نظرم ما هیچ تمایلی به اعزام نیروی زمینی نداریم. ما اینجا هستیم تا حمایت کنیم. حالا ما مردم ایران را تشویق می‌کنیم. ای کاش می‌توانستیم کارهای بیشتری انجام دهیم. اما تغییر رژیم باید از درون ایران اتفاق بیفتد. این کاری است که دیگر کشورها انجام دادند. به نظرم این که بنشینیم و گفتگو کنیم همیشه مفید است. اما رژیم ایران هیچگاه مذاکره کننده جدی نبوده. به اعتقاد من آنها باید با فروتنی نزد ما بیایند و بپرسند برای ادامه این آزادی یا حفظ آتش بس چه اقداماتی انجام دهند. در حال حاضر رژیم ایران کنترل حریم هوایی خود را کاملا از دست داده. آنها باید از این واقعیت متحیر باشند که بمب افکن‌های بیدو از آمریکا پرواز کرد، از اقیانوس اطلس گذشت، بمب‌های خود را روی اهداف رها کرد و بدون هیچ گونه ردی از کشور خارج شد. حریم هوایی ایران اکنون کاملا بی‌دفاع است. این یکی دیگر از دلایلی است که بعید می‌دانم ایرانی‌ها در آینده نزدیک دوباره به سمت تولید سلاح هسته‌ای حرکت کنند. فرداد، به 2 تا نشست مهم در کنگره مرتبط با ایران اجازه بده اشاره کنیم. یکی امروز از 3 ساعت دیگه قرار هست در مجلس سنای آمریکا طرحی که توسط سناتور کین به این مجلس آورده بشه رأی‌گذاری بشه که این طرح مستقیما مرتبط با ایران هست که دست آقای ترامپ رئیس جمهور آمریکا رو برای حملات مشابه هفته گذشته یا حملاتی که سال 2020 منجر به کشته شدن قاسم سلیمانی شد میبنده و در واقع صلاحیت فرمان جنگ فرمان حمله رو از رئیس جمهور آمریکا میگیره. اما این طرح احتمال بسیار کمی داره که رأی بیاره، چون نه تنها جمهوری‌خواها کاملا مخالفش هستن بلکه آقای فترمن که دموکرات هم هست علنا اعلام کرده که بهش رأی نمیده. اما نشست مهمی هست و در واقع اقدامی هست توسط دموکرات‌ها برای نشون دادن مخالفتشون. یک نشست مهم دیروز هم برگزار شد. در واقع آقای مارکو روبیو، آقای پیت هگزت و آقای راتکلیف اینجا آمدن در کنگره آمریکا قانونگذارای آمریکا رو توجیه کردن و بعد از این جلسه وقتی از قانونگذاران پرسیده شد خب ارزیابی شما چه هست، دموکرات‌ها و جمهوری‌خواها انگار از دو تا نشست مخالف اومده بودن بیرون، به خاطر اینکه همون صحبت‌های قبلی بود. جمهوری‌خواها میگفتن تأسیسات هسته‌ای ایران کاملا نابود شده، دموکرات‌ها میگفتن ما چنین چیزی نشنیدیم و چنین چیزی حس نمی‌کنیم. خلاصه موجی از در واقع مخالفت‌های دو جانبه در کنگره آمریکا نسبت به عملیاتی که دولت آمریکا هفته گذشته بر تأسیسات هسته‌ای ایران داشته. ممنونم از هر دو شما، مرضیه حسینی در کنگره و سمیرا قرایی از وزارت خارجه. وزیر خارجه اسرائیل در واکنش به مخالفت وزیر خارجه ایران با بازدید بازرسان آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از تأسیسات هسته‌ای بمباران شده در حساب اکسش نوشته جمهوری اسلامی همچنان در تلاش برای گمراه کردن جامعه جهانی. پیشتر وزیر خارجه ایران درخواست مدیر کل آژانس برای بازدید رو بی‌معنا خوانده و گفته بود حتی میتونه این درخواست سوء نیت باشه. عباس عراقچی با متهم کردن رافائل گروسی گفته محکوم نکردن حملات به 3 تأسیسات هسته‌ای ایران خیانتی حیرت انگیزه. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن با ماست. خانم پزشک، روابط ایران و آژانس به شدت به نظر میرسه که ضربه دیده بعد از این جنگ ایران و اسرائیل. آیا فکر میکنید که امکان ترمیمش وجود داره یا واقعا همونطور که در مجلس شورای اسلامی هم تصویب شده دیگه ایران و آژانس دو مسیر کاملا متفاوت از اینجا به بعد پیش خواهند گرفت؟ والا فکر میکنم هنوز روشن نیست و دلیلی که نمیدونیم وضعیت بعد از اینکه این گرد و خاک ها کاملا بخوابه در حاکمیت ایران چطور خواهد بود، یعنی قدرت رو چه کسی در دست میگیره. به هر حال میدونیم که رهبر جمهوری اسلامی زنده است و ویدیویی ازش بیرون اومده، ولی خب به هر حال هم آسیب دیده اون ساختار، فرماندهان نظامی، نیروهای هسته‌ای، یه سری سازوکارها و زیرساخت‌ها از بین رفته. الان با حتما سوال‌های در داخل مواجهن. میدونیم که درز اطلاعاتی داشتن، میدونیم نفوذ اطلاعاتی قوی بوده و اینکه در این حال اگر که ارتباط بین آقای خامنه‌ای و نیروها برقرار نشده باشه، خب
چه کسی داره تصمیم گیری میکنه. تا اینها مشخص نشه و مشخص نشه که چه کسی آینده و سیاستگذاری‌های اصلی جمهوری اسلامی رو قراره تعیین بکنه، پاسخ دادن به این سوال سخته. ولی اون چیزی که در عموم داریم میبینیم و واکنش‌های آقای عراقچی حداقل در عموم این رو به ذهن میرسونه که انگار اینها نگرانن که هم در قرار باشه بر روی پاشنه قبلی بچرخه و بنابراین حداقل در عموم دارن به تندی برخورد میکنن. ولی از اون طرف هم از طرف آقای ترامپ میشنویم که ایرانی‌ها درخواست مذاکره دادن، میخوان بیان حرف بزنن و معمولاً هم آقای ترامپ حرفای اینطوری رو هوا واقعا نزده در طول این سالها. اتفاقا نمیتونه خیلی نگه دیگه براش مهم هست خانم پزشک. مثلا حرفای امروزش، حرفای اخیرش به نظرم یه نشانه هایی داره بروز میده که آقای ترامپ فکر میکنه اینقدر برنامه هسته ایران به عقب رفته و درب و داغان شده که خیلی هم مهم نیست اصلا ایرانی‌ها بیان نه یا مذاکره بکنن نکنن. او فکر میکنه دست کم اونطوری که امروز گفت ایران، مقامات جمهوری اسلامی الان فقط در فکر زنده ماندن هستن. ممکنه حالا شعاری بیان حرفایی در مورد برنامه هسته‌ای بزنن ولی خب خیالش راحته که برنامه به عقب رفته. اگرم واقعا حالا یک سال دیگه 6 ماه دیگه یه موقع دیگری بخوان کارو دوباره از سر بگیرن، اسرائیلی‌ها آمریکایی‌ها دست بالا رو دارن و دوباره همین سناریو رو میتونن تکرار کنن. این درسته، یعنی برداشت آقای ترامپ احتمالاً بر اساس اطلاعاتی که بهشون دسترسی داره اینه که اولا در دوران ریاست جمهوری خودش این مسئله رو حل کرده دیگه، بعد از اون هر اتفاقی بیفته به اون ربطی نداره و حتی اگر قرار باشه که جمهوری اسلامی بخواد به سمت بازسازی بره، اینها به دلیل اینکه حریم هوایی ایران الان بی‌دفاع هست عملاً میتونن جلوش رو بگیرن. منتها این به این معنی نیستش که چون آقای ترامپ اینها رو میدونه و این برداشت ها رو داره، جمهوری اسلامی و حکومتش هم همین سیر رو طی میکنن. یعنی فکر کنم توی این سالها مشخص شده، خیلی راجبش حرف زدیم که دو تا جهان متفاوته. یعنی اون چیزی که شما میشنوین از طرفداران جمهوری اسلامی، اتفاقی که در این 2-3 هفته گذشته افتاده، یه چیز دیگه رو ترسیم میکنن. اونا واقعا به نظر میاد یه بخششون معتقدن که اسرائیل رو داشتن نابود میکردن، آمریکا رو له کردن، پیروزن، میتونن دفاع بکنن و نباید باج بدن. و چیزی هم که نمیخوان اعتراف بکنن اینه که خب وضعیت اورانیوم ها چیه و کجا گذاشتن. اینها رو که کنار هم میگذاریم، لااقل به نظر میاد یه بخشی در جمهوری اسلامی هستن که فکر میکنن این راهیه و میشه از این طریق رو به جلو رفت و بسته به این که در نهایت اون قدرت کجا قرار باشه دوباره جمع بشه و چه کسی دوباره امور کار رو در دست بگیره. آیا آقای خامنه‌ای میتونه دوباره همه این قوا رو دور خودش جمع بکنه و اون قدرت متمرکز رو داشته باشه؟ چون اگر اینطور باشه میشه انتظار داشت کمون که توی این 3 دهه و اندی گذشته عقب نرفته از این سیاست کماکان نره و سعی کنه به اون سمت بره. این به این معنیه که ممکنه حالا حملات این چنینی در آینده در انتظار ایران باشه یا اینکه اونها مطمئن باشن که همچین خبری نیست و نگذارن. ولی این به این معنی نیستش که اختلاف این دو تا کشور حل میشه. و یه نکته آخری هم که بگم اینه که آقای ترامپ به دنبال یه مصالحه بزرگه، یعنی دنبال اینه که واقعا وضعیت خاورمیانه رو حل و فصل کنه. الان بحث صلح بین غزه و اسرائیل، بحث عادی‌سازی روابط سوریه است، بحث عادی‌سازی روابط در منطقه خاورمیانه با اسرائیلی هاست. و خب اگر میخواد این سیاست رو پیش ببره و بارها گفته که حاضر تحریم ها رو برداره، حاضر با جمهوری اسلامی کنار بیاد و در جوابش داره میبینه که کسی که در واقع سیاست گذاری میکنه در جمهوری اسلامی مزاحم این کاره، خیلی نمیشه این رو هم کنار گذاشت که حالا این بار دست اسرائیلی ها رو بسته، دفعه بعد ممکنه باز بگذاره و بگه خب من سعیم رو کردم، من میخواستم این فرصت رو بدم و چندین بار این فرصت رو دادم، از اون مذاکرات 60 روزه تا ماجرای درگیری های نظامی و جنگ و تا بعد از اون. و این فرد مزاحم آینده‌ایه که من متصورم که میراث من رئیس جمهور رو رقم میزنه و ممکنه دوباره درگیری ها بالا بگیره یا حتی دیگه مانعی نباشه که اسرائیل اگر از نظر عملیاتی امکانش رو داشته باشن جلوگیری بکنه از ترور آقای خامنه‌ای. کما که در مورد نصرالله دیدیم که این اتفاق افتاده و آسمان ایران هم که بازه. بله، ممنونم از شما. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین الملل از واشنگتن. صفحه فارسی زبان موساد، سازمان اطلاعات اسرائیل، در شبکه اکس پیامی منتشر کرده و از شهروندان ایرانی خواسته برای حفظ امنیتشون از پرسنل و پایگاه‌های سپاه پاسداران دوری کنند.
موساد در این پیام تاکید کرده که هدف اسرائیل مقابله با جمهوری اسلامی و از شهروندان خواسته شده از مقامات ارشد سپاه، وسایل نقلیه رژیم و افرادی که تماس‌های ناگهانی دریافت می‌کنند فاصله بگیرند. در جنگ 12 روزه اسرائیل و ایران نقاط زیادی در چند نوبت هدف حملات دو طرف قرار گرفت و به کشته شدن غیر نظامیان زیادی هم منجر شد که بسیاری در شبکه‌های اجتماعی به اون واکنش نشون دادند. در ایران یکی از این افراد مهرانگیز ایمنپور، نقاش تهرانی و مادر دو فرزند بود که در حمله موشکی اسرائیل به منطقه اوین کشته شد. به نوشته نزدیکانش او برای پرداخت دستمزد کارگری که در خانه‌اش کار می‌کرد برای گرفتن پول راهی یک دستگاه خودپرداز بود. رضا خندان همسر سابقش در اینستاگرام نوشته مهرانگیز زیبایی زندگی فرزندانم بود. آقای خندان نوشته جنگ بین به گفته او دو حکومت مرتجع و جنگ افروز زیبایی زندگی اونها رو گرفته. او نوشته در این سرزمین زشت خویان مهرانگیزهای بسیار و زیبایی‌های بسیار بر خاک افکندند تا تخت حکومت پلشتشون رو استوار نگه دارن. شخص دیگری زهرا عبادی مددکار زندان اوین و پسر 5 سالش مهراد خیری بود که به گزارش شرق 3 روز بعد از حمله به زندان اوین از زیر آوار بیرون کشیده شد. زهرا عبادی که به اصرار مدیرش بعد از مرخصی به محل کار بازگشته بود به همراه فرزندش در انفجار کشته شد. طاهره پژوهش فعال حقوق کودک و دختر خاله عبادی گفته موقع حمله مهراد در سالن بازی بود و مادرش در حال انجام امور اداری. در همین حال با گذشت چند روز از حمله اسرائیل به بخشی از زندان اوین بسیاری از فعالان مدنی از سرنوشت شماری از زندانیان از جمله مطهره گونه‌ای، بیژن کاظمی و ارغوان فلاحی ابراز بی‌اطلاعی و نگرانی کردند. همزمان در اسرائیل واکنش‌ها به کشته شدن یک خانواده اوکراینی بسیار خبرساز شده. نیویورک تایمز نوشته ماریا پیشکورا به همراه دختر 7 سالش آناستازیا که برای درمان بیماری پیشرفته به اسرائیل آمده بودند به همراه مادر بزرگ و 2 پسر عموی آناستازیا در 15 ژوئن در پی اصابت موشک ایرانی به ساختمان مسکونیشون کشته شدند. منشه امیر کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم با ماست. آقای امیر، حالا که یکم گرد و خاک جنگ خوابیده ما جزئیات بیشتری داریم به دست میاریم در مورد بعضی از عملیات‌های اسرائیل از جمله همین حمله به زندان اوین. به عنوان مثال اون تصویری که ابتدا منتشر شده بود الان میدونیم که تصویر جعلی بوده و ظاهرا هم فقط اینطور نبوده که دروازه زندان اوین منهدم شده باشه، تعدادی از غیر نظامیان کشته شدن. این با حرفایی که خود شما در مثلا شبکه اجتماعی منتسب به موساد دارید میگید با خیلی تفاوت داره که غیر نظامیان هدف قرار نگرفتن. اصلا حمله به زندان اوین چه توجیهی داشت واقعا؟ من با بخش آخر سخنان شما آغاز میکنم. ببینید اوین یکی از نمادهای بزرگ سرکوبگری، جنایت، شکنجه، تجاوز جنسی از جانب حکومت ایران. خوب به یاد داریم وقتی که خمینی به روی کار آمد یک تبلیغات گسترده رو به راه انداخت که در زندان اوین حکومت شاه چه جنایاتی رو مرتکب میشد و به این علت اوین به اینو میفهمم آقای امیر. فکر کنم همه میدونن که زندان اوین چه جای مخوفی است، ولی اینطور نبود که عملیات شما زندانیان سیاسی رو آزاد بکنه. اونها در بندهای با درهای بسته بودن. چه کمکی کرد حمله شما به اونجا؟ نه، کمک نبود. اسرائیل تصمیم گرفت در یک مرحله از عملیاتش نمادهای حکومتی رو بزنه. مثلا مرکز فرماندهی ناجا رو زد، مرکز فرماندهی فتا رو زد، مرکز فرماندهی بسیج رو زد و جاهای دیگر رو در داخل تهران زد و یکی از نمادهای حکومتی زندان اوین بود و در گزارش ها گفته بودند که ما دروازه زندان اوین رو هدف قرار دادیم. حالا نتیجه چه بوده گزارش های مختلف و ضد و نقیضی دریافت میشه و اگر جان زندانیان دیگه ضد و نقیض نیست آقای امیر. شهروندان ایرانی هستن که مردن، ما داستاناشون رو میدونیم، خانواده‌هاشون دارن صحبت میکنن. بازم به نظر من پاسخ شما خیلی تصویر روشنی نمیده که هدف از زدن زندان اوین چه بود. یعنی فقط یک حرکت نمادین بود، حرکت نمادینی که به قیمت جان انسان ها تموم بشه. مسلمه. ببینید در هر جنگی افراد غیر نظامی هم کشته میشن. همین الان شما خبر دادید که حکومت ایران در جریان موشک اندازیش یک خانواده رو نابود کرد. علی خامنه‌ای در آخرین سخنان مریضگویانه خودش
صریحاً گفت که ما هدفهای غیر نظامی اسرائیل رو مورد حمله قرار دادیم. در اسرائیل 29 نفر غیر نظامی جان حساب کار اونا که کم و بیش روشنه. تقریبا کل جامعه جهانی جمهوری اسلامی رو یک دولت حامی تروریسم میدونی. یعنی منم واقعا فکر نمی‌کنم نه در جایگاهی باشم، نه خودم، نه این شبکه که بخواید به ما بگید من دارم از علی خامنه‌ای دفاع می‌کنم. من در مورد شما که بالاخره کشور دموکراتیک هستید میپرسم و این ادعا که میگید غیر نظامیان هدف قرار نگرفتن، اگر واقعا یه تأسیسات موشکی یا هسته‌ای جمهوری اسلامی هدف قرار میگرفت و متاسفانه یک غیر نظامی کشته میشد فهمید که یک هدف نظامی بوده، حالا غیر نظامیان هم اونجا بودن. اما زندان اوین، زندانیان در داخل درهای بسته هیچ راه فراری هم ندارن و الان هم میدونیم که کسانی کشته شدن. این رو دارم میپرسم که توجیهش واقعا به نظرتون چه بود؟ من اولا به عنوان یک ایرانی و یک اسرائیلی ابراز تأسف میکنم، به خانواده ها تسلیت میگم، ولی هدف اسرائیل تکرار میکنم زدن دروازه اوین بوده و به عنوان یک نماد سرکوبگری حکومت همزمان با نابود کردن فتا و ناجا و بسیج و غیره. اگر بمب اشتباه کرده و یعنی به هدفی که تعیین کردن نرسیده، این باعث تأسف بسیاره، ولی اسرائیل تاکید کرده و تاکید میکنه که ما نمیخواهیم به مردم ایران آسیب برسه. همین آماری که انتشار یافته در مورد تعداد کشته شدگان، ارزیابی من این است که در دست کم 60% از کشته شدگان افراد وابسته به حکومت اسلامی ایران بودند. در هیچ جنگی هر اندازه که دقیق انجام بشه نمیشه که از آسیب رسیدن به جان افراد غیر نظامی خودداری کرد و این لعنتش بازم تکرار میکنم اگر هدف نظامی بود میفهمیدم، ولی دیگه حالا نمیخوام خیلی سر این بحث بمونیم. اگر واقعا فقط هدف سمبولیک و زدن در دروازه زندان اوین بود و به دلیل اون چند نفر غیر نظامی کشته شدن، به نظرم خیلی ها تایید خواهند کرد که اقدامی غیر مسئولانه بوده. ولی از این بگذریم آقای امیری، چون دیگه فرصتمون در این مورد به پایان رسید. در مورد این حساب توییتری موساد میخوام ازتون بپرسم که الان خیلی هم جنجالی شده این در روزها، شما هم به نظر میرسه که صدا و تصویر این حساب باشید. یک بار دیگه دیروز هم ازتون پرسیدم، یک میخوام تایید بکنید که این حساب رسمی هست و دو به نظر میرسه که بعضی از اقداماتی که از شهروندان میخواد، از جمله اینکه مثلا زیر این حساب بیان و بگن که چه میخوان، ممکنه جان شهروندان رو به خطر بندازه. اینطور فکر نمی‌کنید؟ چقدر فکر می‌کنید چنین درخواستایی در این فضای بسیار خطرناک و با رفتارهایی که از جمهوری اسلامی میدونیم اقدامی مسئولیت پذیرانه است که از شهروندان بخواید روی توییتر بیان زیر حساب موساد چیزی بگن؟ بله، اولا در مورد خودم بگم تنها کاری که من کردم این است که پیام دوستی موساد اسرائیل رو به آگاهی ملت ایران رساندم و افتخار میکنم که این کار رو کردم. من ایرانی هستم، در ایران زاده شدم، در اسرائیل زندگی میکنم، ایران چشم منه، اسرائیل چشم منه و این پیام دوستی رو افتخار میکنم که من انتشار دادم. جز این هیچ ارتباطی با موساد ندارم، نه سخنگوشون هستم، نه حقوق بگیرشون و نه کارمندشون. من فقط به عنوان یک فرد رسانه‌ای که وظیفش آگاهی رسانی به مردم هست، وقتی که موساد گفت ما یک پیامی رو میخوایم به مردم ایران بفرستیم و از تو تقاضا میکنیم که این رو بیان بکنی، با اشتیاق زیاد پذیرفتم. آنچه که پیش از من و بعد از من در این وبسایت منتشر میشه هیچ ارتباطی با من نداره و مستقیما باید از موساد بپرسید. ممنونم از شما. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم. به ما بعید میدونم موساد البته به ما جوابی بده. به منم جواب نمیدن. من زنگ زدم، زنگ که نمیتونم بزنم ولی براشون پیام شنیداری گذاشتم که چرا این چیز رو، این هشدار و اخطار رو منتشر کردید و جوابی نگرفتم. فقط گفتن بله این رو ما منتشر کردیم، به منم جواب ندادن. یک اشتباهات دیگری هم دارم، مثلا یه شماره نوشتن چکسلواکی، کشوری که دیگه وجود خارجی نداره، احتمالاً اشارهشون به چکیا یا جمهوری چک بوده. ممنونم از شما. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم با ما.
عذرخواهی میکنم. در هفته اخیر و همزمان با اوجگیری تنش‌ها میان ایران و اسرائیل، شماری از خبرنگاران خارجی اجازه یافتند برای پوشش تحولات از داخل ایران گزارش تهیه کنند، اما این حضور با محدودیت‌های جدی همراه بوده. از جمله دولت ایران به خبرنگارانی چون لیز دوست از BBC جهانی اجازه ورود داده، اما مشروط به اینکه گزارش‌های او در بخش فارسی BBC منتشر نشند. این روند با انتقادهای جدی همراه شده. بسیاری میگن که گزارش‌هایی که در چنین چارچوب کنترل شده‌ای تهیه میشن، تصویری یکجانبه و مهندسی شده از واقعیت به مخاطب جهانی ارائه میدن. پرسش اساسی اما اینجاست که آیا حضور خبرنگاران در چنین شرایطی به نفع شفافیت و اطلاع رسانی یا ناخواسته به ابزاری برای مشروعیت بخشی به روایت‌های رسمی حکومت ایران تبدیل میشه؟ امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت. با مثال معماری همین ازتون بپرسم. میدونم که وسوسه برانگیزه برای هر خبرنگاری که در یک شرایط جنگی به منطقه جنگی بخواد بره، اما در یک حکومتی مثل جمهوری اسلامی با محدودیت‌هایی که میدونیم وجود داره، واقعا چقدر اینها میتونن تصویر کامل رو منعکس بکنن؟ گزارش‌های CNN رو مطمئنم دیدید. میره در تظاهرات حکومتی ضد جنگ شرکت میکنه، به حال اون هم بخشی از تصویر هست، ولی میدونیم که نمیتونه با شهروندانی که آزادی بیان ندارن صحبت بکنه، اونهایی که موافق احتمالاً سرنگونی جمهوری اسلامی هستن. یا در مورد BBC، لیز دوست میره در اونجا محدودیت جمهوری اسلامی رو میپذیره که گزارش‌های او برای بخش فارسی پخش نشه. چقدر واقعاً پذیرفتن چنین محدودیت‌هایی به نظرتون مشروع هست؟ آیا مثلا اگر آفریقای جنوبی دوران آپارتاید بود و به یک خبرنگار میگفتن که خیلی خب اگر شبکه آمریکایی هستی میتونی بیای از اینجا گزارش تهیه کنی به شرط اینکه مثلا همکار سیاه‌پوست نفرستی، آیا پذیرفته شده بود؟ تا کجا باید تن داد به درخواست‌های حکومت‌های استبدادی؟ خیلی سوال مهمی هست، مسئله مهمی هست. ببینید به نظرم در کل بستگی داره به خبرنگاری که وارد ایران میشه. خب مثال خانم لیز دوست از BBC متفاوت هست، چون ایشون سالها به ایران سفر کرده، گزارشگری کرده، ایران رو خوب میشناسه و در گزارشایی که منتشر کرده در خیلی جاها تلاش میکنه که اون قسمتایی که نمیتونه گزارش بکنه حداقل در بیان خودش بیاره. مثلا میگه که برخیا با حکومت مثلا موافق هستن در خصوص چیزایی که میگه، ولی خب خیلی هم اعتراض میکنن. یا مثلا با این نفر مصاحبه میکنه که میگه که من دوستم رابطه‌ام با آمریکا بهتر بشه، روابطتون بهتر بشه. ولی این در گزارش خودش در جای گزارش خودش جاهایی که ولی نفسشو به نظرتون حالا در این مورد خاصشون اشاره کردید آقای معماری، واقعا هم نمیخوام حالا به هر حال اونم رسانه فارسی زبان دیگه است، دارم به صورت کلی حرف میزنم، بحث رقابت و دو تا شبکه و اینا نیست. واقعا از نظر اخلاقی به نظرتون پذیرفتن چنین کاری از سمت یک سرویس زبان دیگر BBC مثل انگلیسی مشروع و اخلاقی هست، در حالی که میدونه خانم دوست، میدونه بخش انگلیسی BBC که همکاران فارسی زبان اونها با چه چالش‌هایی روبرو هستن، خانواده اونها تهدید میشه، اموال اونها مصادره شده و حتی اجازه نمیدن همین گزارش‌های خانم لیز دوست که هر کم و کیفی داره اجازه نمیدن حتی این در BBC فارسی پخش بشه. چطور واقعا به نظرتون BBC میتونه چنین چیزی رو بپذیره؟ من کاملا با شما موافق هستم. واقعا فضای بسیار غیر مسئولانه‌ای هست. مقامات جمهوری اسلامی در طی سال‌های گذشته کاملا خبرنگاری خارجی رو حتی اونایی که بهشون اجازه میدن در داخل کشور براشون یک به پا میذارن، محدودشون میکنن در رفت و آمد، در دیدن افراد و کلا و جاهایی که خودشون دوست دارن که این افراد ازش گزارش تهیه بکنن اینا رو میبرن و اجازه نمیدن که رفت و آمد آزاد داشته باشن. اساسا با بسیاری از کشورهای جهان متفاوت هست و این رفتار جمهوری اسلامی بوده که هم در داخل سانسور میکنه، در خارج از کشور هم خبرنگارا سعی میکنه مدیریت بکنه شبکه‌های تلویزیونی و این تصمیم است که بسیار شبکه‌ها میگیرن. در طی سال گذشته من خبر دارم از برخی از شبکه‌های آمریکایی که مثلا به خاطر بعضی از محدودیت‌ها در واقع نرفتن به ایران، یا برخی از شبکه‌ها وقتی که خبرنگارشون رو فرستادن، اون خبرنگار وقتی از ایران برگشته در آمریکا در گزارشی که اینجا متن صحبتایی کرده شرایط واقعی رو ترسیم کرده و گفته که من اونجا بودم این کارو نمی‌تونستم بکنم و وضع واقعی این هستش. و ما دیدیم که مثلا جمهوری اسلامی دیگه به اون فرد اصلا اجازه نداده که وارد ایران بشه، یعنی اون شبکه تلویزیونی مجبور شده که یک نفر دیگر رو برای سفرهای بعدی بفرسته. برای همین میگم که مقاومتایی بوده در خصوص. ولی به نظر میاد، ببخشید حرفتون رو قطع می‌کنم، مقامات جمهوری اسلامی در مقایسه با بعضی از کشورهای استبدادی دیگه مثلا مثل کره شمالی هوشمندانه‌تر این بازی رو انجام میدن. اینطور نیست، یعنی به شکلی کار رو انجام میدن که اینقدر جذبه داشته باشه برای خبرنگار که بره تهران. حالا محدودیت میخواد عدم انتشار اون در بخش فارسی اون رسانه باشه، یا گذاشتن حجاب اجباری باشه، یا مثلا رفتن به یکی از کارزارهای تظاهراتی رژیم باشه، چیزای این چنینی باشه.
اما اینقدر هم محدودیت نباشه که بگن خیلی خب ما اصلا نمیریم این رو پوشش بدیم. یعنی به نظر میرسه که یک کمپین تبلیغاتی نسبتاً هوشمندانه جمهوری اسلامی برای انعکاس تصویرش به جهان پیش میگیره. 100% کمپین بسیار گسترده‌ای هست و سالها هم دارن انجام میدن، ولی که هوشمندانه هست یا نیست رو من درش بحث دارم، به دلیل اینکه من فکر می‌کنم که متوجه هستم منظور شما اینه که سازماندهی شده، برنامه‌ریزی شده، بسیار با دقت عمل می‌کنن، همه روش آره آخه من و شما جزئیات می‌دونیم. الان یه نفر در دیترویت یا آلاباما مثلا گزارش CNN رو نگاه کنه، ممکنه تصویرش واقعا از ایران همون تصویری باشه که CNN داره پخش می‌کنه دیگه. هر روز که اونها جزئیات ایران رو شما دنبال کاملا درست هستش. مسئله که وجود داره این هستش که جمهوری اسلامی وقتی که این کار انجام میده نشون میده که اساساً به مردم خودش اعتماد نداره، قد فاصله زیاد هست، هراس داره که خبرنگاران بیان آزاد در شهر بچرخن و حرف مردم بشنون. برای خبرنگاری که میره ایران برمیگرده، من با خیلیشون صحبت کردم، از اون فضای رعب و وحشت و فضای پلیسی که کنار خبرنگار درست میکنن، خود همون گویای وضعیتی که در جمهوری اسلامی هست. یعنی خود اون خبرنگار گوشی دستش میاد که کشور بسته‌ای هست. برخی از خبرنگاران مسئولیت بیشتری احساس میکنن، اون چیزایی رو که نمیتونن در گزارش خودشون بگن به اون استیشن خودشون، به شبکه خودشون، به اون روزنامه خودشون مطرح میکنن که اونها رو از طرق دیگه مطرح بکنن. مثلا از تهران گزارش مستقیم دارن به صورت زنده پخش میکنن، بلافاصله بعد از اینکه گزارش پخش میشه خبرنگاری که در استودیو در آمریکا نشسته توضیح میده که البته مثلا خبرنگار ما با این محدودیت مواجه هست و در ایران مثلا اینجوری هم هستن و مردم به انواع مختلفی فکر میکنن و این یک گرایش غالب نیست. باز این قابل دفاع بود آقای معماری، باز اگر اینطوری بود قابل دفاع بود، ولی میبینیم نیست. من الان دارم گزارش CNN رو نگاه میکنم، CNN رو نگاه میکنم. CNN واقعا به گزارشی که منتشر کرد خبرنگار CNN واقعا میتونم بگم از نظر روزنامه‌نگاری، از نظر وفاداری به حقیقت، از نظر به هر حال شجاعت در گزارشگری، از هر نظری که شما در نظر اصول اولیه روزنامه‌نگاری اون لوازم نداشت و از ناگاهی بسیار شدید خبرنگار خبر میداد و یا اینکه مثلا می‌خواستش که واقعا این در مدتی که جنگ برقرار هست می‌خواستش که در واقع اونجا باشه و گزارشاش هر 2 ساعت یه بار از ایران پخش بشه و به همین خاطر تن داده بود به اون محدودیتایی که مقامات جمهوری اسلامی براش فراهم کرده بود. بنابراین این مورد خیلی خاصی هست. یعنی شبکه CNN در این دوره واقعا تن داد به اون محدودیت‌ها و روایت مغلوبی رو، روایت وارونه‌ای رو جلوه داد و اساساً توضیح نداد. همونطور که شما گفتید مثلا مردم ممکنه نمیدونن که مثلا ایران یک کلیت یک پارچه نیست و مثلا این بخشی که میاد تو تظاهرات‌ها یا مثلا حرفی که مقامات جمهوری اسلامی میزنن ممکن استش که انعکاس دهنده یک کسر بسیار کوچکی از واقع در ایران باشه، ولی همونا رو بازم میگم من میفهمم ایرادی نداره اگه بعد از اون مصاحبه خیلی خوب در یک کشوری که ممکنه شما رو گروگان بگیرن کاملا قابل درکه، ولی به قول شما حداقل بعد از گزارش خبرنگارتون در تهران مجریتون یا یک تحلیلگری یک گزارشگری بیاد بگه که آقا این در تهران اصلا نمیتونه، یا اپوزیسیون یا مخالفان جمهوری اسلامی اصلا جرئت ندارن بیان جلوی دوربین صحبت بکنن، ولی وقتی نمیگی اینو یه تصویر ناقصی از تهران منتشر میکنی. کاملا همینطور است. ما شاهد مسئله بودیم و مسئله که وجود داره این است که در اثنای جنگ شبکه‌های تلویزیونی رسانه‌ها میخوان که وقتی که مثلا در تل‌آویو، در اورشلیم اینا خبرنگار دارن و میتونن به صورت زنده خبر پخش بکنن، اونها هم میخوان که طرف دیگه ماجرا هم خبرنگار داشته باشن، بتونن از اونجا هم به هر حال علاوه همه محدودیتی که هست بتونن گزارشگری بکنن و در این انتخاباتی که برای خبرنگاراشون میکنن برای این با بعضی موقع خب مشکلات بسیار زیادی هست. بسیاری از چهره‌های شناخته شده روزنامه‌نگاری آمریکا یا تلویزیون آمریکا رو مقامات جمهوری اسلامی اصلا اجازه نمیدن که اینا به ایران سفر کنن، به خاطر اینکه بسیار از اینها چه بعد از اینکه از سفراشون اومدن گزارش منتشر کردن که اینا خوشایندشون نیست، چه به هر حال مطالبی نوشتن که یا گزارشگری کردن که اونها نمیپسندن. مثلا نیکولاس کریستاف به سفر به ایران رفت و در اون سفر خب مثل که ظاهرا تمام اون ممنوعیت‌ها رو در واقع در نظر گرفت، ولی در بعضی از جاها دوربین رو خاموش نکرده بودن و خیلی از صداهای مردم رو ضبط کرده بودن که باشون به صورت خودمونی صحبت می‌کردن و در یکی از این مصاحبه‌ای که من در جریانش بودم و اینا گرفته بودم ولی در موقعی که ایران بودم پخش نشد، فردی جلوی دوربین صحبت میکنه، یک کسی که کاسب بازار هست و اینها، خیلی دفاع میکنه از اینکه ما با تحریمم کارامون رو انجام میدیم و همه چی درست میشه فلان، میگم ما پشت مملکتمون وایسادیم اینها. دوربین خاموش، میگن خاموش شده اینها. بعد میپرسه واقعا اینجوری هست؟ بعد اون فردی که بازار یعنی تو کار تجارت و اینا هست به نیکولاس
کریستاف میگه که آقا پدرمون در اومده، نمیتونیم ادامه بدیم، من چی بگم جلوی دوربین شما آخه. بعد اون حرفی که زده میشه کاملا مو به تن آدم راست میشه که چقدر فاصله واقعیت با فاصله اون چیزی که جلوی دوربین هست متفاوت هست. حالا دیگه نیکولاس کریستاف بعد از اون سفر به ایران هیچ وقت سفر یعنی نتونست سفر کنه، ولی در مجموع میخوام بگم که با شما موافق هستم با مطلبی که گفتی و برمیگرده مسئولیت خبرنگار و شبکه‌های تلویزیونی. ممنونم. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت. سازمان همبستگی ملی برای ایران برای برگزاری تجمعی در اعتراض به اعدام‌ها و سرکوب‌های اخیر در ایران فراخوان داده. این تجمع قرار روز شنبه در واشنگتن دی سی پایتخت ایالات متحده آمریکا برگزار بشه. این فراخوان در واکنش به آنچه برگزار کنندگان ناتوانایی جمهوری اسلامی در دفاع از مردم ایران و امنیت کشور و سرکوب شدید زندانیان سیاسی توصیف کردن منتشر شده. در بیانیه این فراخوان آمده بار دیگه چهره واقعی جمهوری اسلامی در ناتوانیش برای دفاع از مردم ایران و امنیت کشور آشکار شده. سیامک آرام، تحلیلگر سیاسی و مدرس دانشگاه هریسبرگ از واشنگتن، به ما پیوسته. آقای آرامی، فکر می‌کنم یکی از مهمترین احتمالاً تجمعات شما هست در اعتراض به جمهوری اسلامی، چون الان نگرانی بسیار گسترده‌ای در داخل و خارج ایران وجود داره که چقدر ممکنه مخالفان حکومت در داخل ایران هزینه این جنگ رو الان بپردازن. بله، فقط مجموعه و سازمان ما نیست. خوشبختانه نهادها و گروه‌های مختلفی فراخوان‌هایی دادن در نقاط مختلف در اروپا، استرالیا، کانادا و نقاط مختلف در جهان، حتی روزهای گذشته. و این دغدغه‌مندی و فعالیت ایرانیان خارج از کشور واقعا تحسین برانگیزه، برای اینکه این درک به درستی وجود داره که جمهوری اسلامی از شرایط حساسش همیشه سوء استفاده کرده و به سمت مخالفین و ناراضیان در ایران به خصوص و حتی تو خبرها هم داریم افراد فعالین رسانه اینا خانواده هاشون رو تهدید کرده. بنابراین اونها دستگاه سرکوب بسیار فعاله، برای که نگران از تداوم نارضایتی ها در داخل، نگرانه که در این ضعف و تحقیری که براش حاکم شده دچار مشکلات جدی بشه. البته خواهد شد، ولی به نظر من فعالیت زیاد بوده، از جمله اتحادیه نهادها و سازمانهای مستقل که عمدتاً در آمریکا مستقر هستن، یافیران که الان در تصویر فراخوان اصلیش دیده میشه، فراخوانی رو دادن که از فردا شروع میشه به مدت 2 هفته. نهادها و سازمانهای مختلف در نقاط مختلف از جمله در ایالات مختلف در آمریکا که واشنگتن دی سی هم فردا این تجمع رو داره، بنا دارن که علیه سرکوب، علیه اعدام و علیه جمهوری اسلامی اکسیون ها، فعالیت ها و ایونت هایی رو دنبال کنن. آقای آرام، شکاف بین جامعه ایرانی کم نبود. به نظر میسه که این جنگ شکاف ما رو حتی بیشتر هم کرده و الان دوباره یک کمپ دیگری شروع شده در بین حتی مخالفان جمهوری اسلامی، بین اونهایی که موافق جنگ بودن یا مخالف جنگ بودن. فارغ از اینکه واقعا طرفین کجا باشن، چقدر مهمه که به اون بحث سرکوب جمهوری اسلامی پرداخته بشه که خیلی خوب، یکی ممکنه موافق بوده، یکی ممکنه مخالف بوده، ولی واقعا این جان آدم هاست که در ایران در خطر زیر حکومت جمهوری اسلامی. درسته، مخالفین جمهوری اسلامی در این 10-12 روزی که جنگ اتفاق افتاد تحلیل ها و نگرش های مختلفی داشتن، اما هر دو گروه مخالفین جمهوری اسلامی بودن، یعنی نقطه اشتراکشون مخالفت جمهوری اسلامی. به نظر من این وظیفه فعالین، کنشگران سیاسی، اجتماعی، مدنی و حقوق بشریه که در این اشتراکات بتونن ایرانی ها رو گرد هم جمع بکنن و این همبستگی رو تشدید بدن. اون نقطه اشتراک مخالفت با جمهوری اسلامی، اما تحلیل‌های مختلفی ممکنه در واقع این شکاف‌ها رو ایجاد بکنه و جمهوری اسلامی هم علیرغم که اینترنت قطع بود برای مردم عادی، ولی برای اون ارتش سایبری فعال بود و در این در واقع تعمیق کردن شکاف‌ها و اختلافاتی که بعضا وجود داره فعال بود. این هم نکته جالبیه که باید بهش توجه کرد. اما من فکر می‌کنم در مجموع همین تجمع که شما هم اشاره کردید، به نظر من تجمع مهمیه، یه جور نقطه همبستگی ایرانی هاست. همین گروه‌های مختلف با تحلیل‌ها و نگرش‌های مختلف لازمه که ما همچنان، به خصوص الان ایرانیای خارج از کشور، این فرصت و این امکان رو ما داریم، میتونیم از امکاناتمون استفاده کنیم و صدای مردم داخل علیه جمهوری اسلامی رو انعکاس بدیم. ممنونم. سیامک آرام، تحلیلگر سیاسی از واشنگتن با ما، و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب دوباره ببینید.